لا اله الا الله، لا اله الا الله. باید گریه کنیم آیان عزیز، باید گریه کنیم. یه باغی خریده بود خیلی عالی، توش چشمه آب زلال، درختای نخل فراوان، اما احساس کرد از روزی که این باغو خریده داره بد میاره. به قول ما ها معلوم نیست مردم چشمش کردن، چیه قصه؟ جنبل و جادویی تو کاره. هر دری زد وضعش درست نشد. آمد خدمت امام سجاد علیه السلام، گفت آقا، فرمود بله. گفت آقا نمیدونم یه باقی خریدم فلان جای مدینه، از وقتی ما اینو خریدیم تو زندگی داریم نکبت میاریم. چرا؟ آقا فرمودن نکنه از وقتی وضعت خوب شده و باغدار شدی نماز تو سبک میشماری. گفت آقا نه، اتفاقا اول الله اکبر اذان من تو مسجدم هر روز. آقا فرمودن نکنه زن و بچت نماز رو سبک میشمرن. گفتم آقا اتفاقا زن و بچه من از من مقیدترن. فرمود این باقی که خریدی کارگرم داره؟ گفتم بله. گفت کارگر نماز میخونه؟ گفت آقا خیلی مقیده به نمازه. هی آقا سوال از نماز میکنه، بنده خدا هم میگه آقا نمازها مرتبه. ببین امام سجاد سراغ جای دیگه نمیره ها. گفتم آقا شما علم غیب میدانید، علم امامت دارید، به من بگید مشکل کار من چیه؟ میگه دیدم حضرت همچی کرد، دستاشو گذاشت رو پیشانی، یه مدتی مکث کرد، فرمود فهمیدم. گفتم چی شد؟ فرمودن تو آخر باغت یه نخل خشکیده ای داری. فکر کردم، گفتم بله یه نخل خشکیده دارم. فرمودن برو اونجا نردبان بگذار، برو بالای نخل. بالای نخل پرنده ای لانه کرده، میان اون لانه یه تکه استخوانه. استخوانو بردار پرت کن بیرون باغت، وضعت درست میشه. میگه با تعجب بلند شدم، دوان دوان آمدم تو باغ، نردبان گذاشتم، دیدم بله لونه یه حیوان و پرنده ایست. رفتم بالا، یه تکه استخوان بزرگ برداشتم از باغ بردم بیرون، پرت کرد. برگشتم آمدم آقا کأنه از زمین و آسمان رحمت بر من شروع کرد به بارش. هر روز می آمدم خدمت امام سجاد، دست آقا رو می بوسیدم، آقا منو نجات دادید. سر این چی بود؟ حضرت فرمودند بعد برات میگم. روز بعد وضع من هر روز بهتر از دیروز. گفتم آقا این استخوان کی بود؟ حضرت فرمودن استخوان یک انسان تارک الصلات. کلاغ این استخوان رو پیدا کرده بود، آورده بود تو لانش. نکبت میاره استخوان تارک الصلات. آیون عزیز میخوام بگم اگر استخوانی در گوشه باقی از تارک الصلاتی نکبت بیارد، جوانهای ما و بچه‌های ما که تو خانه میخورند و میخوابند و به نماز دهنکجی میکنند چه نکبت‌هایی میارند.